با هم آماده شیم بریم بالی. امروز یه رستوران خیلی خوشگل توی دبی دعوت شدم و میخوام با لباسای رگال استایل کنم. عاشق پکیجینگاشونم. این خیلی خوشگله دخترانه است. البته باید تو تن ببینیمش. لیتس گو. وای این خیلی بامزه است. خیلی خوشم اومد ازش. حالا بریم سراغ آیتم دوم. اینم از آیتم دوم که نگم از کوالیتی و طرح جذابش. از همه مهمتر عاشق این کلاه شدم. خیلی بامزه است ولی به درد امروز من نمیخوره. پس بریم سراغ همون آیتم اول. برای کیف 2 تا انتخاب دارم. یکی اینه، یکی هم این یکیه. واقعا نمیدونم کدوم انتخاب کنم، ولی برای کفش مطمئناً این کفشای خوشگل زارا رو انتخاب میکنم. خب اینم از استایل نهایی من. Let's go.